Okay, let us pick up where we left off before. خب از جایی که جلسه پیش تموم کرده بودیم میخوایم ادامه بدیم. So after Jacob had his dream at Bethel, بعد از اینکه یعقوب اون رویا رو در بیت ایل میبینه you remember he was running away from his brother Esau because he had deceitfully received the blessing. یادتون هستش که داشت از دست برادرش عیسو فرار میکرد به خاطر اینکه برادرش رو فریب داده بود تا بتونه اون نخستادگی اون برکت رو بگیره. And at that place he encountered God and he called that place Bethel. و در اون قسمتی که با خدا روبرو شد اسم اون قسمت رو بیت ایل گذاشت. Well, he goes on his journey and he finally arrives in the place of Padan Aram. و اون ادامه میده اون مسیرشو تا به جایی به نام بین النهرین آرام میرسه. اسمش تو کتاب هست اگر من اشتباه گفتم. And he asks around to the people if they know of a person named Laban who was his uncle. و از بقیه میپرسه که آیا کسی به نام لابان رو میشناسه که داییش بوده. And there he meets Rachel, whom he's going to later marry. و در اونجا بعداً راهیل رو میبینه که با اون ازدواج میکنه در آینده. Rachel being one of the daughters of Laban. راهیل یکی از دختران لابان بودش. Well, he decides to stay there, and as time goes on, Laban wanted him to work for his wages, to be paid. و تصمیم میگیره یعقوب یک مدتی پیش لابان زندگی کنه و بعد از یک مدتی لابان از یعقوب میخواد که در حالی که اونجا داره زندگی میکنه کار هم بکنه تا بتونه اون خرج و مخارجی که داره رو بپردازه. I want to direct your attention to chapter 29, verse 16. میخوام توجهتون رو به باب 29 آیه 16 جلب کنم. Because it now sets the foundation of how Joseph will have be married and bear children. چون که اینجا راجع به ازدواج یعقوب و بچه هاش صحبت میکنه. Can someone read verse 16 to 18 for us? کسی میتونه آیه 16 تا 18 رو بخونه؟ پیدایش باب 29 آیات 16 تا 18. من بخونم بعد. بفرمایید. لابان 2 دختر داشت. اسم دختر بزرگ لیه و اسم دختر کوچک راهیل بود. لیه چشمان قشنگی داشت ولی راهیل خوش‌اندام و زیبا بود. یعقوب راهیل را دوست می داشت، بنابراین به لابان گفت اگر اجازه دهی با دختر کوچک تو راهیل ازدواج کنم 7 سال برای تو کار میکنم. متشکرم. اوکی. So instead of being paid, he would rather work for his woman. پس به جای اینکه بخواد یک حقوقی یعقوب دریافت کنه کار میخواست بکنه برای اینکه بتونه دختر لابان رو بگیره. So this last verse of 18 says he was in love with Rachel and he said he would work 7 years in return for his daughter. و در آیه 18 میبینیم که نوشته یعقوب عاشق یا دلباخته راهیل بود و حاضر بود که 7 سال کار کنه تا اون رو بتونه باهاش ازدواج کنه. I don't know about you, but I think this next verse is the most romantic verse in the entire Bible. نظر شما رو نمیدونم ولی به نظر من این قسمت این آیه یکی از رمانتیک ترین و عاشقانه ترین قسمت های کتاب مقدس هستش. It says chapter 29 verse 20, so Jacob served 7 years to get Rachel, but they seem like only a few days to him because of his love for her. و این آیه 20 این رو میگه پس یعقوب برای رسیدن به راهیل 7 سال خدمت کرد ولی به سبب مهری که به راهیل داشت در نظرش چند روزی بیش ننمود. But we're told that on wedding day he was deceived. اما به ما گفته شده که نوشته شده که در روز عروسی یعقوب فریب میخوره، گولش میزنن. Much like he was once the deceiver who deceived his father, now he's the one who is deceived by his uncle. همونطوری که خودش فریبکار بود و پدرش خودش رو فریب داد، حالا توسط دایی خودش فریب میخوره. Found that it was sister Leah, not Rachel.
و اتفاقی که میفته اینه که خواهر راهیل یعنی لیه در شب عروسی این با لیه به قول معروف ازدواج میکنه. Of course, to this, Laban responds and says that it's not their custom to give the younger first, and that he was willing to work 7 more years now. Jacob was willing to work 7 more years for Rachel. و در جواب این عمل لابان میگه که رسم نیست که دختر کوچیکتر اول ازدواج کنه، برای همین باید با لیه ازدواج میکردی و حالا باید برای دختر دوم دوباره 7 سال کار کنی. I want to note very specifically the order here. میخوام اینجا یک بار دیگه این نمودار رو با هم ببینیم. So he worked 7 years, but he was given Leah, and then he was at the end of the week was given Rachel, and then he worked 7 more years. میبینیم که اینجا 7 سال کار کرده و لیه رو تونست باش ازدواج کنه، یعنی لیه رو بهش دادن و بعد مجبور میشه که 7 سال دیگه کار کنه تا با راهیل ازدواج کنه. It was not he worked 7 years, he received Leah, and then he worked 7 more years and received Rachel. من اشتباه ترجمه کردم. 7 سال کار کرد تا لیه رو باهاش ازدواج کنه، یعنی لیه رو بهش دادن و بعد از 1 هفته با راهیل ازدواج میکنه و بعدش اون 7 سال کار میکنه. این شکلی نبوده که 7 سال کار کنه لیه رو بگیره و بعد دوباره 7 سال کار کنه راهیل رو بگیره. So for Rachel, he has to work an extra 7 years now. پس الان برای راهیل درسته باش ازدواج کرده ولی باید با 7 سال دیگه کار میکرد. So he's given these 2 daughters of Laban. پس این دوتا خانوم رو میگیره همسری خودش. And we have seen this chart before, this family lineage. و ما این خانواده ابراهیم و این شجره نامه رو قبلا دیدیم. We saw before that Isaac married his cousin's daughter, which was basically his niece. Isaac married Rebecca, the niece. و ما قبلا دیدیم که اسحاق با دختر پسر عموش ازدواج کرده بود که میشد ربکا. Now we see that Rebecca and Laban, they were siblings. و اینجا الان میبینید که ربکا و لابان با هم خواهر برادر بودن. So in any case, the children of Rebecca, or Jacob is being the son, Jacob marries Laban's 2 daughters, so he marries his cousins. پس الان یعقوب در اصل داره با دختر داییاش ازدواج کرده. Leah, after she gets married, she has her maidservant Zilpah, and Rachel has her maidservant Bilhah. و اسم کنیزهای اون راهیل و لیه هم هستش که لیه اسم کنیزش زیلفه بود و اسم کنیز راهیل بلی فکر میکنم. After they're married, it's interesting that they have, and I call it a birth competition. Sorry, can you repeat again? After they're married, it's interesting that they have, I call it a birth competition. بعد از اینکه ازدواج کردن، چیزی که من اسمش رو میخوام بذارم یک مسابقه بچه دار شدن بود بین این دوتا خواهر. So these are the children born to each. So Leah has pretty much 6 sons and 1 daughter. Bilhah has 2 sons. Zilpah has 2 sons, and Rachel has later 2 sons. پس اینجا بچه های اینها رو میبینید که لیه 6 تا پسر داشت و 1 دختر توی قسمت اول. بعد بلها که کنیز راهیل بود 2 تا پسر داشت و بعد زلفه که کنیز لیه بود 2 تا پسر داشت و بعد در آخر راهیل که اون هم 2 تا پسر داشت. But I think it's interesting for us to note the order in which they're born. اما فکر میکنم برامون جالب باشه که بدونیم ترتیب به دنیا آمدن اینها به چه صورت بوده. So we're told that Rachel was barren and Leah was able to bear children. So Rachel could not have children, but Leah could have children. پس اینجا نوشته شده بود که راهیل نمیتونستش که بچه دار بشه، اما لیه این توانایی رو داشت که بچه دار بشه. So we have Leah bearing first of all 4 children of Reuben, Simeon, Levi, and Judah. پس اول از همه لیه بود که 4 تا پسر اولش رو به دنیا آورد: رئوبین، شمعون، لاوی و یهودا. And we're told that Rachel's up
because she can't and so she gets upset at her husband. پس و میدونیم که راهیل ناراحت شده بود از این اتفاق خاطر اینکه نمیتونست بچه دار بشه، پس کنیز خودش رو با به قول معروف با شوهرش میگه که با هم دیگه چیز کنن که بچه دار بشن. So Rachel gives her maidservant Bilhah, who gives birth with Jacob to their children are Dan and Naphtali. پس بلها که کنیز راهیل بود با یعقوب بچه دار میشن و بچه هاشون میشه دان و نفتالی. And so Leah wants more children and she gives her maidservant Zilpah, and Zilpah with Jacob gives birth to Gad and Asher. و بعد لیه اون هم کنیز خودش رو بعد از این اتفاق به یعقوب میده تا از اون هم بچه دار میشه و دوتا پسری که به نام جاد و اشیر به دنیا میان. Well, Leah, she's able to give birth again, and Leah has Issachar and Zebulun and also later Dinah. و بعد چون همچنان لیه میتونست که بچه دار بشه، پسران دیگه ای آورد به نام یساکار و زبولون یا زبولون و بعد در ادامه تنها دخترش به نام دینه. Well, we're told that God remembered Rachel and opened up her womb. اما جلوتر خداوند راهیل رو همچنان به خاطر داره و به یاد میاره و رحم راهیل رو باز میکنه. And she gives birth to Joseph, and eventually, as we know later, as she's dying, she gives birth to Benjamin. و در ادامه یوسف رو به دنیا میاره راهیل و در زمانی که در زمان نزدیک یعنی بعد نزدیکای مرگش بوده راهیل میتونه که بنیامین رو به دنیا بیاره. So we are to keep in mind that Joseph and Benjamin are much towards the end of the children born. So they're pretty much younger than Reuben and Simeon and Levi and so on. پس بعد یادتون باشه که پسران راهیل یعنی یوسف و بنیامین دوتا پسر آخر یعقوب بودن و از همه فرزندان دیگه تقریبا کوچیکتر بودن. And I believe that says a lot about what we'll later see in terms of Joseph's life when he goes into Egypt. و این یک توضیح خیلی زیادی رو به ما میده واسه اینکه جلوتر که قرار زندگی یوسف رو بخونیم متوجه یک سری اتفاقا بشیم. So I want to ask you at this point, why did Rachel Leah feel needed to give their maidservant or more children to be born? Sorry, can you repeat again? Yeah, I want to ask why Rachel and Leah felt that they needed to give their maidservants to Jacob for more children to be born. من میخوام از شما یک سوالی بپرسم که به نظر شما چرا لیه و راهیل کنیزای خودشونو خدمتکارای خودشونو به یعقوب دادن تا فرزندان بیشتری براشون بیاره؟ Any thoughts as to why a maidservant was given and they weren't satisfied with their own children? Not to mention Rachel didn't have any. چرا اونها خدمتکارای خودشونو به یعقوب دادن؟ آیا اون فرزندی که مثلا فرزندانی که لیه آورده بود کافی نبود برای یعقوب یا به قول معروف چرا این اتفاق افتاد؟ نظری دارید راجع به این قضیه؟ من میتونم بگم برادر؟ بفرمایید. به نظر من همونجوری که اول جلسه استاد اشاره کردن گفتن اینا یه جوری یعنی در مسابقه یا در جدال بودن برای بچه آوردن. به نظر من اینا به خاطر این کنیزان خودشون رو چی کردن که از مسابقه جلوی جلو بیفتن بکنن. اینجوری فکر میکنم. Okay, so he says that as you said at the first of the class, because it was a competition and they wanted to win the race. Definitely yes. Anything else? Anybody else? 100% کسی دیگه این نظری داره؟ بعد علی به نظر من به خاطر نسل یعقوب که نسلش زیاد بشه. It was because they wanted to make it more children for future maybe.
Mm. Definitely being barren, so having no children, that was a shame all throughout Bible times, Old Testament and New Testament. بله 100% درباره راهیل این که نمیتونست بچه بیاره و رحمش بسته بود یک خجالت بود در عهد عتیق، در اون زمانها یک خجالت و یک شرمی بود. So we know Sarah was barren. She couldn't have children. And when she was told she would have a child, she was embarrassed to think what would people think. So it was a shame to not for her to have children. و یادمون هست که سارایی هم زن ابراهیم هم نمیتونست بچه بیاره و زمانی که بهش گفتن که تو قراره که باردار بشی، اون هم خیلی خجالت زده شد، چون میترسید که بقیه وقتی که بفهمن این قضیه رو خب باعث خجالت و شرمش بشه. Also here Rachel is barren and it's embarrassing because her sister and everybody else can have children but she can't. و اینجا راهیل هم همینطور، چون که خواهر خودش میتونست بچه دار بشه و خیلی های دیگه میتونستن ولی اون نمیتونست. Also we know that Hannah, Samuel's mother, was barren and that's why she was made fun of by the rival wife Penina. و همینطور حنا مادر سموئیل هم به همین اتفاق بود، نمیتونست بچه به دنیا بیاره و از اون زن رقیب خودش باعث تمسخر میشد. But we need to keep in mind here that when someone had a maidservant, everything of that maidservant belonged to them, even their children. و یادمون باشه اینجا میخوام اینو دوباره یادآوری کنم که کسی که یک خدمتکار یا یک کنیزی رو داشت تو اون زمان، هر چیزی که متعلق به اون کنیز بود متعلق به اون ارباب میگن، حالا اون شخص اصلی بود، که اینجا حتی فرزندان رو هم در بر میگیره، یعنی فرزندان هم مال اون ارباب خونه بود. So if I can take you back to the Abrahamic covenant of Genesis 15 and 17. پس اگر من شما رو برگردونم به عهد ابراهیم در باب 15 و باب 17 کتاب پیدایش. You remember how in chapter 15 God had promised a son to Abraham. یادتون میاد که چطور خدا به ابراهیم وعده یک فرزند داد. In chapter 17 as well, we see that again, that a son promised to Abraham. But chapter 16 is about Hagar, the maidservant of Sarah, being given to Abraham to bear children. و باب 17 هم باز هم درباره وعده خدا به ابراهیم بود، اما باب 16 رو یادتونه که درباره هاجر و اسماعیل بود. We know in that case, Sarah's maidservant Hagar belonged to Sarah, and everything of Hagar belonged to Sarah, even the children born to her. و یادتون هستش که هاجر کنیز سارا بود و وقتی که فرزند آورد برای ابراهیم، پس چون کنیز بود هر چیزی که مال هاجر بود مال سارا هم بود، از جمله فرزندش اسماعیل. So this is the exact same case we have here. Bilhah belongs to Rachel, and the children born to Bilhah through Jacob, they belong to Rachel's possession. پس اینجا هم دقیقاً همون داستان اتفاق میفته که بلها کنیز راهیل در اصل مال خود راهیل بوده و هر بچه‌ای که از طریق یعقوب به دنیا اومده باشه بچه خود راهیل محسوب میشه. And that was exactly the same case with Leah. Zilpah belonged to Leah, and the children born to Zilpah belonged to Leah. و برای لیا هم همینطور بود که کنیزش زلفا، اون هم هر فرزندی که به دنیا می آورد از طریق یعقوب فرزند خود لیا محسوب می شد. This is why I call it a competition, because if you have no children, then it's a shame. So why not use your maidservant and have children, then they become your children. پس همونطوری که من گفتم این مثل یک مسابقه بود و همه میخواستن که فرزند بیشتری داشته باشند و برای این کار حتی از خدمتکارای خودشون استفاده میکردن برای اینکه فرزندانشون رو بیشتر کنن. Well, as we go on into the narrative, we're told that Jacob wants to return home, but Laban doesn't want him to. و حالا میخوایم بریم به روایتی که یعقوب میخواد برگرده خونه، ولی لابان این اجازه رو نمیده، موافق نیستش.
And he tells them in chapter 30, verse 27 to 28. و در باب 30 کتاب پیدایش آیات 27 تا 28 He says, if I have found favor in your eyes, please stay. I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. He added, name your wages and I will pay them. در باب 30 آیات 27 و 28 لابان بهش میگه که کاش که نظر لطف بر من افکنی، زیرا با فال گرفتن دریافتم که خداوند مرا به خاطر تو برکت داده است. و افزود مزد خود را تعیین کن که آن را به تو خواهم پرداخت. Jacob, being a smart man and also a deceiver, he decides to, through deception, take the best of Laban's flocks. و از اونجایی که یعقوب آدم هم باهوشی بود هم فریبکاری بود، از این حرفی که لابان میزنه میخواد که سوء استفاده کنه و اون بیشترین چیزی که میتونه، امتیازی که میتونه ببره رو بهره مند بشه. He lets the flock mate together and then he separates them between the weak and the strong. Let me find the word. اون گله ها رو پیش خودش نگه میداره و از اون گله ها میاد قوی ها و ضعیف ها رو با همدیگه از همدیگه جدا میکنه. So he took all the strong ones, basically the ones that were spotted and the black ones. و اون گوسفند هایی که به قول معروف مشکی بودن و لکه دار بودن اونها رو جدا میکنه و اون قوی ها رو نگه میداره واسه خودش. Well, at this point, Jacob is becoming more powerful and he has a lot more possessions. And so he starts feeling that Laban and his sons were becoming jealous of him. و الان در این مرحله یعقوب خیلی بیشتر احساس قدرت میکنه چون که داراییاش هم بیشتر شده و حالا فکر میکنه که لابان و پسران لابان نسبت بهش ممکنه که حسادت کنن. He notices that Laban's attitude is not the same as it was before. متوجه این میشه که رفتار لابان باهاش دیگه مثل قبل نیستش. And through the prompting of the Lord, Jacob decides to flee from Laban and return home. و بر اساس به قول معروف can you repeat again? Sorry. So through the prompting of the Lord, Jacob decides to return home. What does prompting mean? The Lord tells him, basically he tells him, I want you to return home. و بر اساس هدایت خدا و گفته خدا یعقوب تصمیم میگیره که به خونه خودش برگرده. Well, we're told in chapter 31 verse 38. اما در پیدایش باب 31 آیه 38 that Jacob was with Laban for 20 years, which is 2 decades. در اینجا در باب 31 آیه 38 نوشته که یعقوب 20 سال با لابان بوده که میشه 2 دهه خودش. So we can again imagine 14 years of service for Rachel and Leah and 6 years more after that. پس میتونیم اینو بگیم که 14 سال رو فقط به خاطر راهیل و لیه مجبور بوده کار کنه و 6 سال حتی اضافه تر هم اونجا بوده. So he decides to take his whole family, all his possessions, and flee from Laban. و تصمیم میگیره که تمام دارایی هاشو و زنها و بچه هاشو برداره و از لابان فرار کنه. Well, we're told that Rachel also takes one of the household gods, and that's later she wants to keep it, maybe just something that she wants to have in her to worship. و بعدتر جلوتر به ما گفته میشه که راهیل یکی از اون بت‌های داخل خونه پدریش رو برمی‌داره و با خودش میاره و حالا شاید میخواسته که اون رو پرستش کنه یا حالا میخواسته داشته باشه. We can tell from that this was definitely not a monotheistic culture, so they didn't all fully believe in just God, but rather they had all these different gods that they believed in. پس این رو به ما میگه که اونها تو اون زمان این فرهنگ چند خدایی رو داشتن که اونها معتقد به یک خدا نبودن و بت پرست بودن و خداهای متفاوت و زیادی رو قبول داشتن و میپرستیدن. Well, 3 days later, we're told that Laban notices that they have disappeared. 3
3 روز بعد لابان متوجه میشه که اونها نیستن، رفتن. And he chases after them with a group of his people. و با گروهی از مردم خودش شروع میکنه به دنبال کردن اونا. And finally, when he meets up with them after about 7 days, he tells Jacob that God has revealed to him in a dream that he was not to harm Jacob. And I believe that that is a perfect example of God's redemption. و 7 روز بعد که وقتی لابان به اونها میرسه، در اونها رو پیدا میکنه و بهشون میرسه، به یعقوب میگه که یک خوابی دیده از خداوند که خداوند بهش در خواب گفته که نباید هیچ آسیبی رو به یعقوب برسونی. و من فکر میکنم که این یک نسخه اصلی، یک نمونه اصلی از نجات خداوند هستش. Because really all in his power, Laban had the power to harm him, but he chose not to. چون که لابان همه این قدرت ها رو داشت که بخواد به یعقوب آسیب برسونه، ولی انتخاب کرد که این کارو نکنه. That was all God's leading and God's protection. این همش به خاطر هدایت خدا و محافظت خدا بود. So they end up setting up a pillar, and in verse 47 we're told Laban called it Jagar Sadutha and Jacob called it Galid. و در باب 31 آیه 47 اونها میان اونجا یک سنگی رو بنا میکنن، یک ستونی رو بنا میکنن و لابان اون رو، اسمش خیلی سخته، یجر سهدوته میخونه و یعقوب اسم اونجا رو جلعید میذاره. تو آیه 47 هستش. The purpose of this pillar, it was set up so that neither party would cross each other's side to harm each other. دلیل این ستون رو که بنا کردن از سنگ این بود که هیچ کدوم از دو طرف به همدیگه آسیبی نزنن. یک قراری بود. Well, after that, both sides, they go on their way. و بعد از اون هر کدوم از این طرف‌ها به سمت خودشون رفت، به راه خودشون رفتن. Well, we now know that as Jacob is returning home, he needs to confront a situation that he had faced 20 years ago. و حالا که یعقوب داره برمیگرده سمت خونه، باید با چیزهایی روبرو بشه که 20 سال پیش وقتی داشت فرار میکرد ازشون فرار کرده بود. حالا باید با اونها خودش رو آماده کنه. And you can imagine how he's feeling. He's definitely feeling that he's in a panicky mode and he's fearful. میتونید تصور کنید که چه حالتی داشته و چه چیزایی رو تصور میکرده و حالت خیلی وحشت زده‌ای داشته. So as he prepares to meet his brother Esau, و همونطوری که داره آماده میشه که با عیسی روبرو بشه، we're told that he, in chapter 32, he sends messengers ahead, and he's really, if you think about it, it's thoughtful planning. He's thinking this out of how to appease his brother. و همینطوری که آماده میشه که با عیسی روبرو بشه، میاد توی باب 32 نوشته یک گروهی از پیغامبر، کسانی که پیغام میفرستن، یک گروهی از اونها رو آماده میکنه و کاملا درباره اینکه چه شکلی با عیسی روبرو بشه میاد فکر میکنه. So although 20 years passed, his brother's blessing, he doesn't know whether or not his brother is still bitter towards him. و 20 سال گذشته از اون زمانی که از برادرش اون حق نخست زادگی و اون برکت رو دزدیده و نمیدونه هنوز که آیا عیسی هنوز باهاش با تلخی قرار باهاش رفتار کنه یا اینکه اون رو فراموش کرده. So not only does he send these messengers to appease his brother, but he divides his group into 2 subgroups. و پس نه تنها که اون یک سری افراد رو میفرسته که یک پیغامی رو ببرن، بلکه grouهی که خودش داشته باهاش سفر میکرده رو هم به 2 تا گروه کوچیکتر تقسیم میکنه. Well, he does this because he that his brother Esau is coming with 400 men. و اون این کار رو به این دلیل انجام میده چون میدونست که برادرش داره با 400 نفر آدم به سمتش میاد، به ملاقاتش میاد. He's definitely shuddering in fear. 100% دچار یک ترس زیادی بود. And so in verses 9 to 12, we're told he prayed to God out of fear. و آیات 9 تا 12 به ما میگه که از ترس به خدا دعا میکنه یعقوب. And he wants to pacify or make at peace with all these gifts that he sends ahead so that Esau can receive them.
و میخواد که با همه این هدایایی که داره با اون توسط اون گروهش میفرسته واسه عیسی میخواد که یک صلحی برقرار کنه. But the night before he meets Esau, something very interesting happens. اما شب قبل اینکه بخواد با عیسی ملاقات کنه یک اتفاق جالبی میفته. We're told that he sent everybody over, all the possessions over, and he was alone. به ما گفته شده که اون همه گروه ها رو فرستاده و همه اون دارایی هاش هم که همراهش بوده فرستاده و اون موقع تنها بوده. This is where we find chapter 32, verse 24. و این رو در باب 32 آیه 22 پیدا می‌کنیم. And this is a very interesting passage because it's also none other than a theophany. این یک اتفاق جالب اینجا و این قسمت به عنوان تئوفانی یا همون ظهور و تجلی خدا هم این قسمت شناخته میشه. So I know I have 22 on the slide here, but starting from verse 24 to 32, can someone read this for us? میدونم اینجا نوشته شده از آیه 22 شروع میشه ولی اشتباه نوشته شده از آیه 24 شروع میشه تا آیه 32. کسی میتونه این قسمت رو بخونه؟ پیدایش باب 32 آیات 24 تا 32. من میخونم. بفهم. و شبانگاه خودش برخاست و 2 زوجه و 2 کنیز و 11 پسر خویش را برداشته ایشان را از معبر یبوق عبور داد. ایشان را برداشت و از آن نهر عبور داد و تمام مایملاک خود را نیز عبور داد و یعقوب تنها ماند و مردی با وی تا طلوع فجر کشتی می‌گرفت. و چون او دید که بر وی غلبه نمی‌یابد کف ران یعقوب را لمس کرد و کف ران یعقوب در کشتی گرفتن با او فشرده شد. پس گفت مرا رها کن زیرا که فجر می‌شکافد. گفت تا مرا برکت ندهی تو را رها نکنم. به وی گفت نام تو چیست؟ گفت یعقوب. گفت از این پس نام تو یعقوب خوانده نشود بلکه اسرائیل، زیرا که با خدا و با انسان مجاهده کردی و نصرت یافتی. و یعقوب از او سوال کرد، گفت مرا از نام خود آگاه ساز. گفت چرا اسم مرا میپرسی؟ و او گفت در آنجا برکت داد و یعقوب در آن مکان را فنوئیل نامید. گفت زیرا خدا را روبرو دیدم و جانم رستگار شد. و چون فنوئیل گذشت آفتاب بر وی طلوع کرد و بر ران خود میلنگید. بیشتر بخونم تا بابا؟ 34 تا 32 آخر 32. تا 34. 32 آخر 32. از این سبب تمام. از این سبب بنی اسرائیل تا امروز نسا را ارق النسا لمس کرد. متشکرم. اوکی. Is finished? Yes. Okay. Many people have questioned this passage because no matter how many times you read it, there are so many questions that come out of this. خیلی ها درباره این قسمت از کتاب سوال میپرسن و مهمم نیست چند بار بخونیمش چون باز هم سوال وجود داره. For example, who was this man that he wrestled with? به طور مثال اون فردی که با یعقوب کشتی گرفت کی بود؟ Was it a theophany of God? آیا تجلی خدا بود؟ ظهور خدا بود؟ Verse 30 says he calls the place Peniel because he saw God face to face. But why was he not afraid that he was going to die, much like Moses when he hid his face when he saw a theophany of God? آیه 30 به ما میگه که یعقوب اونجا رو فنئیل نامیده چون که میگه که اونجا خدا رو روبرو دیدم. پس چرا نترسید که کشته بشه؟ چون موسی از این که ترسید که خدا رو ببینه و کشته بشه روش رو برگردوند. Was this an angel? آیا اون یک فرشته ای از خداوند بود؟
if it was God himself, why couldn't God overpower Jacob? اگر اون مرد خود خدا بود پس چه شکلی نتونست بر یعقوب چیره بشه، پیروز بشه؟ Well, in looking at this theophany, there are some things that we need to look at, but I definitely want to look at some questions of who was this man? Was it a theophany of God? If it was, why wasn't he able to overpower Jacob? همینطوری که میخوایم این تجلی خدا رو تو این قسمت بررسی کنیم، این سوالها رو خوبه که اول بپرسیم. آن مرد که بود؟ آیا تجلی خدا بود؟ اگر بود چرا نتونست یعقوب را شکست دهد؟ There have been many countless number of suggestions in terms of who this individual was who wrestled with Jacob. صدها نظریه و پیشنهاد وجود داره که این شخصی که کشتی گرفت با یعقوب کی بوده. But I want to mention to you today just 4. اما امروز فقط بخوام 4 تا از این نظریات رو به شما بگم. I'm not fully convinced with the 4th one, but I want to present just 4 to you today. با نظر شماره 4 خیلی موافق نیستم و قانع نشدم، اما به هر حال اون رو به شما میگم. Definitely we're told that Jacob was left and he wrestled with a man. 100% به ما اینجا نوشته شده و گفته شده که یعقوب با یک مرد کشتی گرفته. And it says the man saw he could not overpower him, so he touched the socket of Jacob's hip, and Jacob's hip was wrenched as he wrestled with the man. تو آیه 25 این رو نوشته آن مرد دید که بر یعقوب چیره نمی شود و بیخ ران یعقوب رو گرفت، چنان که بیخ ران او به هنگام کشتی با آن مرد از جای در رفت. Well, number 1, people have said most likely that it was God himself in human form. اولین مورد نظریه اینه که خیلی‌ها میگن که این خود خدا بود در شکل انسانی خودش. We saw something like this in Genesis 18 when the 3 individuals approached Abraham. همچین چیزی رو در باب 18 پیدایش می‌بینیم که 3 نفر ملاقات کننده به ملاقات ابراهیم میان. We know at the end of chapter 18 into 19 that one of them was God and 2 were angels. که در پایان باب 18 متوجه میشیم که یکی از اونها خود خداوند بوده و 2 تای دیگه فرشته. In addition to this, chapter Genesis 32 verse 30 says he called the place Peniel, and it says it is because I saw God face to face and yet my life was spared. و در همین به اضافه اینها در همین قسمت هم در آیه 30 میگه یعقوب اونجا رو فنئیل نامیده چرا که خدا رو روبرو دیده و با این حال جانش رهایی یافته. So the theophany was of God himself. پس این به قول معروف همون تجلی خدا بوده. Another possibility, number 2. شماره دوم نظریه احتمال شماره 2. The angelic being was God's representative. یک فرشته که نماینده خدا بوده. I'm going to flip over to the next slide just so that we can look at this. But if you were to look at Hosea chapter 12, verse 3 to 4. میخوام که بریم قسمت بعدی رو الان واسه این شماره 2 این اسلاید رو این تصویر رو نگاه کنیم و کتاب یوشع باب 12 آیات 3 تا 4 رو. It talks about Jacob in terms of what he did and the struggling incident of Genesis 32. درباره یعقوب صحبت میکنه و اون مجاهده و چیزی که داشته. هوشع داره این قسمت صحبت میکنه. And I believe someone in the class asked this question several weeks ago. و فکر میکنم که یک کسی توی این کلاس این سوال رو چند هفته پیش پرسید. And this verse was alluded to, these verses. و این آیات جزو اون جواب اون سوال بود. In chapter 12, verse 3 to 4 in Hosea, it says, as a man, he struggled with God. He struggled with the angel and overcame him. پس هوشع باب 12 آیات 3 تا 4 میگه و چون مرد شد با خدا مجاهده کرد، با فرشته مجاهده کرد و چیره گشت. Now we have several cases in the Bible where an angel speaks on behalf of God. خیلی جاها توی کتاب مقدس داریم که یک فرشته به جای خداوند صحبت میکنه، از طرف خداوند صحبت میکنه. Or God appears in that form of an angel.
یا اینکه خداوند در ظاهر یک فرشته ظاهر میشه. If you could turn to Exodus chapter 3 with me. اگر بریم به کتاب خروج باب 3 I want to look specifically at verses 2 to 4. میخوام به آیات 2 تا 4 نگاه کنیم. خروج باب 3 آیات 2 تا 4. This is when Moses encountered God at the burning bush. اینجا جاییه که موسی در شعله در درون بوته‌ای که شعله ور شده بود خدا رو میبینه، با خدا روبرو میشه. Exodus 3 verse 2 and following says, there an angel, the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up. So Moses thought, I will go and see the strange sight, why the bush does not burn up. Now verse 4, the angel has become God. It says, then the Lord saw that he had gone over to look. God called to him from within the bush, Moses, Moses. در خروج باب 3 از آیه 2 میخونم تا آیه 4 میگه در آنجا فرشته خداوند، کلمه فرشته خداوند از درون بوته‌ای در شعله آتش بر او ظاهر شد. موسی دید که بوته شعله‌ور است ولی نمی‌سوزد. پس با خود اندیشید بدان سو میشوم تا این امر شگفت را بنگرم و ببینم بوته چرا نمی‌سوزد. و آیه شماره 4 می‌بینید فرشته تبدیل به خداوند شد. چون خداوند دید موسی بدون سو میآید تا بنگرد، خدا از درون بوته ندا داد ای موسی ای موسی. I want to give you another example. Something that we looked at last time, Genesis 22. میخوام یک مثال دیگه به شما بدم، چیزی که جلسات قبل هم گفتم. پیدایش باب 22 verses 11 to 12. آیات 11 تا 12. This is when Abraham was being tested and he had bound Isaac on the altar and he was ready to kill him with a knife. اینجا جاییه که ابراهیم میخواست اسحاق رو قربانی کنه، اونو گذاشته بود رو قربانگاه و آماده بود که اونو قربانی کنه. 22:11 says, but the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham. Abraham replied, here I am. Verse 12, do not lay a hand on the boy, he said, do not do anything to him. Now I know that you fear God because you have not withheld from me your son, your only son. پیدایش باب 22 آیات 11 و 12. اما فرشته خداوند از آسمان وی را ندا در داد ابراهیم ابراهیم. پاسخ داد لبیک. فرشته گفت دست بر پسر دراز مکن و کاری با او نداشته باش. اکنون میدانم که از خدا میترسی، زیرا پسرت آری یگانه پسرت را از من دریغ نداشتی. So looking at two of those examples, we get the idea that sometimes, and let me go back to the screen here, sometimes the being that is understood here that Jacob wrestled with was an angelic being who was maybe God's representative or it could have been God himself. پس با توجه به این مثال ها برگردیم به این نظریه شماره 2 که این کسی که یعقوب باهاش کشتی گرفت میتونه یک فرشته‌ای بوده که نماینده خدا بوده یا اینکه خدا خودش رو در ظاهر یک فرشته نمایان کرده بود. It's thought that possibly the angel or angels that were sent, possibly God is given that authority to act on his behalf. مثلا میتونست این شکلی باشه که زمانی که یک فرشته یا فرشته هایی رو خداوند میفرستاد، خدا این قدرت رو به اون فرشته ها میداد که اونها نماینده او باشن و به جای او اون حرفا رو بزنن یا اون کارا رو انجام بدن. Third possibility is that maybe people understand as possibly second person of the Trinity. So he did wrestle with Jesus Christ himself. یه نظریه یا احتمال دیگه وجود داره که میگن که خیلی ها معتقد به این هستن که یعقوب با شخص دوم تثلیث یعنی خود عیسی مسیح کشتی گرفت. There is really not too much proof about using Jesus Christ within the theophany. خیلی اثبات هایی وجود نداره که اثبات کنیم که خود عیسی مسیح بوده که اونجا تجلی پیدا کرده. But we know that when you look at Daniel chapter 3, اما اگر به کتاب دانیال باب 3 نگاه کنیم,
There are many people who believe that in this theophany where Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown into the fire for not bowing down to the golden statue. اما اگر به کتاب دانیال نگاه کنیم و اگر به کتاب دانیال نگاه کنیم و اون سه نفری که رفتن داخل تنور آتش و Sorry, can you repeat again? I lost your word. In Daniel chapter 3, we're told that the three men of Shadrach, Meshach, Abednego were thrown into the fire. در باب 3 کتاب دانیال ما میخونیم که 3 نفر میرن داخل اون به قول معروف تنور کوره آتیش. And in the blazing fire, they see 4 men. و در اون شعله های آتش اونها 4 نفر رو میبینن که دارن بیرون میان. شدرک، میشک، ابدنغو بودن اون 3 نفر و بعد که آتش رو نگاه میکنن میبینن که اونها به جای 3 نفر 4 نفرن. So Daniel 3 verse 25 says, "Look, I see 4 men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like a son of the gods." و در کتاب دانیال باب 3 آیه 25 دانیال میگه که اما من 4 مرد میبینم که رها از بندها در میان آتش گام میزنند و گزندی به ایشان نرسیده است و سیمای 4مین شبیه پسر خدا است. There are some who have said that the fourth in that fire was Jesus Christ himself. خیلی ها هستن و میگن که اون نفر 4م در آتش خود عیسی مسیح بود. And along the same lines, this individual that Jacob wrestled with must have been Jesus Christ. That's what they say. به همین خاطر اونها میگن که این شخصی که با یعقوب هم کشتی گرفته میتونه خود عیسی مسیح بوده باشه. Lastly, I want to point out one that I'm not too supportive of. Sorry? Lastly, I want to point out a fourth possibility, but I don't support this one too much. و در آخر میخوام راجع به شماره 4 صحبت کنم که اما من این رو اصلا حمایت نمی کنم، اینو قبول ندارم. Some believe that this possibility that Jacob wrestled with his past. اوکی. خیلی ها به این معتقدن که یعقوب با گذشته خودش کشتی گرفته. Hold on, something is happening into my computer. 1 second. اوکی، یه لحظه صبر کنید، یک مشکلی پیش اومد. Okay, and that they believe it was some sort of demonic attack. و معتقد به اینن که یک حمله شیطانی به یعقوب دست داده. So they believe he was struggling so much with his past. که به این معتقدن که انقدری که توی گذشتهش داشته هی تو ذهنش کشمکش داشته و تو ذهنش هی با گذشتهش درگیر بوده یعقوب. And that struggling was actually a demon that he was struggling with. که در از اون گذشتهش به یک حمله شیطانی بوده که داشته باهاش داشته سر و کله می‌زده. But I personally don't believe that has too much support. اما من فکر نمی‌کنم همچین شکلی باشه و چیزی زیادی هم واسه اثباتش وجود نداره. I'm thinking maybe there are other possibilities that you have heard of and I want to ask if anybody would like to share. فکر می‌کنم باز هم احتمالاتی باشه که ممکنه شما شنیده باشید دربارش. اگر چیزی هستش که می‌خواید با ما در میون بذارید، اگر احتمالی رو شنیدید که اینجا ما نگفتیم میتونید بگید. Nobody? No, seems not. Yeah. برادر علی میشه سوال بپرسم؟ He wants to ask you a question. Okay. بفرمایید. اینجوری که برادر ویلیام گفتن پس نظر قطعی وجود نداره در موردی که چه شخصی حالا با یعقوب کشتی گرفته، درسته؟ So as you said, there is no certain answer for who wrestled with Jacob, right? No definitive, but the closest we will come to, and I believe,
is because he says in verse 30, it is because I saw God face to face and yet my life was spared. And so he calls the place Peniel. So Pene means face and El means God, face of God. So I believe it was probably number one. I believe that's the best definitive answer we can give. It's a theophany. 100% که بخوایم به معنی 100% بگیم یک جواب واضح و قاطع وجود داشته باشه ممکنه وجود نداشته باشه، اما اون چیزی که من معتقدم و فکر میکنم که خیلی از همه بیشتر نزدیکه و درست‌تر از بقیه به خاطر وجود آیه سی، باب 32 آیه سی که میگه من خدا رو رو در رو دیدم و رستگار شدم، به خاطر همین اسم اونجا رو هم همین میذاره. پس من فکر میکنم که این گزینه اول که خود خدا در شکل انسانی یا همون تجلی خدا بوده اتفاق افتاده. مرسی برادر. خواهش میکنم. بعد علی یه مشکل پیش میاد اینجا. بفرمایید. خب ما به هر حال چون از بک‌گراند اسلام هم اومدیم، با مسلمونا خیلی در رابطه ایم، خانواده هامون هستن، دوستانمون هستن و ممکنه این قسمت رو به چالش بکشن که بارها اتفاقا خود من رو به چالش کشیدن و من گفتم که من نمیدونم. اگر بخوایم اینو در نظر بگیریم که با خدا کشتی گرفته، ما ببینیم تو این آیات خدا حریف یعقوب نمیشه. بعد میبرن زیر سوال که حتی بارها مسخره کردن که چه خداییه که زورش به مخلوق خودش نمیرسه. اگر بتونن برادرمون اگر توضیح دارن بدن، به حال توی آینده به ما کمک میکنه تو این زمینه. Okay. He asks if God himself was in human form. So here there are some questions, and some people, especially our friends and our family, that they don't believe in Christianity and they are in Islamic background. So they ask us and they challenge us that if we say that was God who wrestled Jacob, so what kind of God is that? They mock us and they say, what kind of God that cannot beat his humankind? Well, it's definitely difficult to convince a Muslim that God came in human form, but we believe that the Bible is true, and the Bible points us that these theophanies are the representation of God that reminds us for the greatest theophany that occurred, which was Jesus coming into this world as God incarnate. And so for us, we are to believe, and I don't think through our human wisdom or our human understanding, and definitely Muslims will mock us for what we believe, but this is where faith comes into play, to believe that God did come to reveal himself in different ways, and for him to come in the person of Jesus Christ, that was for the purpose of us fulfilling his plan of redemption. And so despite all the mocking that maybe Muslims may have or do on our lives, I think for us, looking at these examples in the Bible, where Genesis 18, where God comes in the form of a human being, here Genesis 32, where God comes in the form of maybe an angel or maybe just a man, we don't know, but for him to also come down, for the other examples of him coming and relating to his people, I think our strongest belief in our faith is that God did that because he so loves humanity. He so loves his creation and wants his creation to come to him. And in our sinfulness, we've been blinded, but he wants to still reach out to creation. And that was definitely done through Jesus Christ, so that he could die on the cross. So in terms of the mocking, I think that's expected. We can't help people mocking us, because it's really for us to believe and know that God desires to be in relationship with each and every one of us, and
especially in the Old Testament times, this is how he reached out to his people. And how can they answer them? To answer people who ask about this passage? Well, I would say that I personally believe, number one, this was God himself. And this was number two, for Jacob to struggle with God, not because God couldn't overpower Jacob. God can do all things. But I would say that definitely God allowed this struggle, this wrestling to happen with Jacob because he wanted him to struggle with the past, looking at the future of the great plans that God had for him. And so, when we think about our lives, there's not one person who doesn't struggle, right? We all struggle. And so the greatest lesson I get out of this narrative, this incident, this event, is that God allows us to struggle with him. He wants us to struggle in prayer. He wants us to struggle in our Christian walk, because the Christian life is not easy, smooth sailing. There's always difficulties. There's always challenges. And there are far too many people who think that the Christian life is an easy one. They think once I accept Jesus, then everything will be fine. And that's unfortunately the wrong teaching of the prosperity gospel that's there. You accept Christ and everything will be perfect. Your life will be good. But that's not the kind of life, that Jesus calls us, that's going to happen. He even says, if you want to follow me, deny yourself, take up the cross and follow me. And he makes it very clear that, you will be hated because of me, on account of me. And so life is a struggle. And are we willing to struggle it out with God, knowing that God desires to bless us in that way? And so we see here in this passage, definitely God reaching out to this individual, and he wanted him to struggle with him. And so I believe it was a struggle of the past and the present and what he was going to encounter in the future. And that's the best answer I can give. Thank you. من یه خلاصه میگم. اولا اینکه این قسمت رو واسه یک مسلمون یا کسانی که مسیحی نیستن توضیح دادن یه مقدار سخته، اول از همه به خاطر اینکه اون دانش انسانی ما و اون خرد انسانی ما قابل فهم نیستش این چیزها براش. بعد ایشون اومدن توضیح دادن درباره اینکه مسخره میکنن یا به حالا کسانی که هستن که ما رو مسخره میکنن، اونجا هستش که ایمان ما باید بیشتر به کار بیفته و ایمان ما هستش که باید جوابگوی این مسخره شدن ها باشه، چون که همه این اتفاقات توی عهد عتیق افتاده، همه این جاهایی که خداوند تجلی پیدا میکنه و خودش رو ظاهر میکنه بر افراد مختلف، باعث این میشه که اونها رو آماده کنه واسه اون نقشه‌ای که داشته از ابتدا که در عیسی مسیح کامل میشه و عیسی مسیح که روی صلیب میره و به خاطر گناهان ما کشته میشه و تا ما بتونیم که زندگی جاودان داشته باشیم و گناهان ما بخشیده بشه. پس این قسمت ایمان ما باید به کار بیفته. اگر که جایی ما مسخره میشیم یا دچار تنفر میشیم، ما رو به خاطر چیزی که قبول داریم مسخره میکنن. قسمت بعدیش اینه که صحبت کردن که ما باید این قسمت رو به عنوان یک مسیحی، چون ما اعتقاد داریم که کتاب مقدس کتاب راستین و درستینی هستش و هیچ غلط و اشتباهی درش وجود نداره، پس این قسمت چیزی که هستش نوشته شده طبق همون آیه 30 باب 32 که یعقوب اعلام میکنه که من خدا رو روبرو دیدم، بهترین برداشتی که از این قسمت میتونیم بکنیم اینه که پس همون خدا بوده در شکل انسانی خودش، یا حالا میتونیم اگر نظریه بعدی رو قبول کنیم که به عنوان فرشته ظاهر شده. و بعد راجع به این که چرا این اتفاق افتاده، چرا با یعقوب خدا اومده این کار رو انجام داده، کشتی گرفته، ایشون گفتن که به این دلیل نیستش که مثلا خدا اون قسمتی که گفته خدا نتونسته چیره بشه، به این منظور نبوده که خدا قدرت این رو نداشته که بر یعقوب پیروز بشه، چون همچین چیزی کاملا اصلا خنده داره و خدا، من فکر میکنم خدا این اجازه رو داده
به یعقوب که بتونه این کشتی رو بگیره، این مجاهده رو بکنه. در اصل این کشتی گرفتن یعقوب، خدا میخواست با این کار یعقوب رو از اون گذشته خودش جدا کنه، از اون چیزی که همش توی ذهن خودش یعقوب داشت و داشت باهاش کلنجار میرفت. خدا میخواستش که این فرصت رو به یعقوب بده که اون رو از اون گذشته خودش بیرون بکشه و اونو بیاره به سمت آینده‌ای که خدا در نظر داره و از این طریق یعقوب رو برکت بده. و ایشون فرمودن که ما توی زندگی مسیحیمون همیشه زندگی پر از چالش ها هستش، پر از بالا و پایین ها هستش. زندگی مسیحی این شکلی نیستش که بگیم مسیحی شدم و دیگه تموم شد، دیگه همه چیز عالی میشه و همه چی روی خوش به من نشون میده. اصلا این شکلی نیستش. خود مسیح میگه که اگر میخوای دنبال من بیای باید صلیب خودت رو برداری و دنبال من بیای. و خود مسیح باز میگه که به خاطر من توهین ها میشنوی، از تو متنفر میشن، تو رو مسخره میکنن. ولی خدا از ما میخواد که ما امروز هم توی دعاهامون، توی زندگی مسیحیمون این مجاهده رو با خدا داشته باشیم، این کشتی گرفتن در دعاهامون کشتی بگیریم برای اینکه بتونیم از اون گذشته های خودمون، از اون چالش هایی که باهاش درگیر هستیم جدا بشیم و خدا به همون تو این چالش ها، تو این اتفاقها به ما برکت میده و باعث میشه که بتونیم به اون آینده‌ای که طبق نقشه خداوند هست نزدیکتر بشیم. این حالا یک خلاصه بود، دقیق خط به خط نبود ولی خلاصه بود که ایشون فرمودن. مرسی برادر، این خیلی عالی بود، توضیح بسیار عالی بود. اتفاقا چه برکتی رو که گرفت از این آیه امروز برای ما، چه برکتی داره، چه پیامی داره رو هم برادرمون خیلی عالی توضیح دادن و واقعا من قوت قلب گرفتم. ممنونم هم از شما هم از برادر ویلیام عزیز. خواهش می‌کنم. Okay, he thanks you. Yeah. Can I just add a little bit more? Whether it's Muslims or non-believers, I think many people will mock us. They will question us and say, "Do you actually believe a serpent talked? Do you actually believe that a body of water split in half and people walked on dry ground? Do you actually believe that a big fish swallowed an individual and after 3 days vomited the man on dry land?" There's a lot of incidents, especially in the Old Testament, and that goes even into the New Testament, of Jesus walking this earth. I think there's a lot of incidents that happen throughout the Bible where it definitely requires our faith. Do we believe? Do we trust? Do we know that this happened? So in terms of people mocking, we will always have people mock us. But in the end, are we able to stand firm and believe that God is able to do immeasurably more than we can ask or imagine? Do we believe he is a God of miracles? I think that's what it boils down to. و میخوان که یه چیز دیگه هم اضافه کنن که میگن که فرقی نمیکنه که مسلمون باشن یا اصلا ایماندار نباشن یا حالا هر کس دیگه ای باشه، همیشه آدم‌هایی هستن که ما رو مسخره میکنن یا ما رو به سخره میگیرن یا چیزهایی رو درباره کتاب مقدس میگن که براشون قابل هضم نیست، مثل صحبت کردن مار در پیدایش یا مثل یونس نبی که توسط اون نهنگ یا اون ماهی عظیم الجثه بلعیده میشه و 3 روز بعد از اون ماهی زنده بیرون میاد. چیزهای خیلی زیادی توی عهد عتیق هستش و همچنین توی عهد جدید و خود زندگی عیسی مسیح وجود داره که درک اون اتفاقات و اون چیزها شاید خیلی کار سختی باشه و اینجاست که نیاز به ایمان ما داره توی این اتفاقات، که ما ایمان داشته باشیم به خداوند و به خداوند اعتماد داشته باشیم و این رو بدونیم که توی این جور موقع ها که کسان دیگه هستن که ما رو مسخره میکنن یا همچین اتفاقاتی پیش میاد، ما باید قوی وایسیم و ایمان داشته باشیم به خداوند. So let's continue to go on. After looking at this, I do want to point out just a few things, that Jacob's name is changed to Israel. خب یه چیزی که اینجا هستش و اتفاقی که میفته اینه که اسم یعقوب تبدیل میشه به اسرائیل. But very rarely do we find that the name Israel is used. We do find it once in a while, but pretty much as we continue to go on in Genesis, we find the name Jacob being used. But the name change is significant because
it basically means that Israel, the birth of the nation, is going to be born, and he struggles with God and he overcomes. That's basically what it means. و ما توی ادامه کتاب پیدایش زیاد نمیبینیم که اسم اسرائیل استفاده بشه برای یعقوب، همچنان همون اسم یعقوب براش استفاده میشه. گهگاهی اشاره میشه به یعقوب به عنوان اسرائیل، ولی این دلیل به بی اهمیت بودن عوض شدن اسم نیست، چون خیلی اتفاق مهمی بود. معنی کلمه اسرائیل هم یعنی او با خدا مبارزه میکنه یا مجاهده میکنه. پس یک اتفاق مهمی بود و شروع یک دوره‌ای که قرار بود قوم اسرائیل از اون قسمت به وجود بیاد. It doesn't happen all the time, but definitely when names are changed, I think there's a significance knowing that you have somehow experienced God. همیشه این شکلی نیستش، ولی وقتایی که اسم ها عوض میشد یک نکته خیلی مهمی داشت که اون شخص یا اون فرد خدا رو تجربه کرده بود، یعنی با خدا حالا روبرو شده بود یا حالا به یک صورتی تجربه کرده بود. And I think we have seen this before, but even Abram's name is changed to Abraham in chapter 17 verse 5. و اینها قبلا خوندیم با هم دیگه که مثلا اسم ابراهیم از ابرام به ابراهیم تغییر کرد، پیدایش باب 17 آیه 5. And then 10 verses later in chapter 17 verse 15, Sarai's name is changed to Sarah. و 10 تا آیه جلوتر اسم سارا به سارای تبدیل شد. We also see that Paul's name, it used to be Saul but changed to Paul. جلوتر توی عهد جدید مثلا سولوس رو میبینیم که اسمش تبدیل شد به پولس. So I would definitely say that his name being changed to Israel, you will be called Israel from this point on, was symbolic of the fact that the nation of Israel would be birthed. و زمانی که اسم یعقوب پس اینجا عوض میشه و به اسرائیل تغییر نام پیدا میکنه، یک حالت بیشتر سمبولیک بوده، یک حالت به صورت سمبل بوده این اتفاق که به قول معروف اسرائیل از اینجا به دنیا میاد و شروع به کار میکنه در اصل. یعنی And the fact that the hip of his socket was wrenched, and we're told in the last verse of the last few verses of chapter 32 that he was limping because of the hip, and it's because that Jacob's hip was touching the tendon. That fact is, I believe, a reminder for life for him, that if someone were to ever ask him, what happened to you? Why are you limping? It goes back to the experience that he had with God. و درباره اون قسمتی که قسمت‌های آخر باب 32 که درباره ران یعقوب صحبت میکنه که بعد باعث میشه که یعقوب از اون به بعد دچار لنگیدن بشه، این خودش یک علامتی واسه یعقوب میمونه که یادش بیفته به گذشتهش و اون اتفاقی که براش افتاده، که اگر کسی ازش بیاد سوال بپرسه که یعقوب چرا تو میلنگی، یادش بیفته به اتفاقی که افتاده و اون گذشته‌ای که داشته. So just like he named the place in Genesis 28, he named it Bethel. He names this place in Genesis 32 where he experienced God, he names it Peniel. همونطوری که توی پیدایش باب 28 اون قسمت رو یعقوب نامگذاری کرده بود به بیت ایل، اینجا هم اسم اینجا رو میذاره فنیل. This is where he met with God. جایی که خدا رو روبرو دیده. I believe this theophany is another example of God's redemption on Jacob's life. این تجلی خدا تو این قسمت باز هم نجات خدا بر زندگی یعقوب بوده به نظر من. So throughout the Old Testament there was this fear that if anybody who saw God, they would die. در عهد عتیق این ترس بر آدم‌ها بود که اگر کسی خدا رو ببینه خواهد مرد. We know that was the case with Samson's parents when Manoah said, "We have seen God and we will die." که پدر مادر سامسون فکر میکنم توی کتاب همین باشه اسمش، یا شمشون بود، بعضی از ترجمه ها فکر میکنم اگه اشتباه نکنم، توی عهد عتیق پدر مادرش میگن که ما راجع به اون شخصی که صحبت میکنه که خدا رو اگر ببینیم خواهیم مرد.
So we see that in Judges chapter 13, verse 22. He says, we are doomed to die. He said to his wife, we have seen God. Can you repeat the verse? Judges 13, 22. در داوران باب 13 آیه 22 این قسمت اومده. So definitely, again, we see God's hand of grace and saving grace upon Jacob's life. پس می‌بینیم که اینجا خداوند به قول معروف اون فیض و محبت خودش رو، اون رحمت خودش رو بر زندگی یعقوب اینجا نگه می‌داره و اون رو نجات میده. So then to sum it up, this is what we have seen. Genesis 32:24. The passage tells us that it was a man that Jacob wrestled with. In 32:30, Jacob makes reference to the fact that he has seen God. I saw God face to face, and he names it Peniel. And then in Hosea 12:3-4, as a man he struggled with God. He struggled with the angel and overcame him. So we have actually three indicators here of man, God, angel, which God, I believe, reveals himself in various ways. And so I see it as a theophany. و اینجا برای خلاصه کردن اومدیم اینا رو نوشتیم که مثلا در پیدایش باب 32 آیه 24 اشاره کرده به مرد که یک مردی با یعقوب کشتی میگیره. در ادامش در باب 32 آیه 30 میبینیم که یعقوب این رو میگه ما که خدا رو روبرو دیدم. و در هوشع باب 12 آیه 3 تا 4 که اشاره میکنه که یعقوب با خدا مجاهده کرد، با فرشته مجاهده کرد و چیره گشت، که اینجا به قول معروف این تجلی خدا رو به ما ثابت میکنه تو این قسمت. Jacob goes on his journey and praise the Lord that it's a peaceful reunion with Esau. و بعد در ادامه سفر یعقوب عیسی رو ملاقات میکنه که خدا رو شکر میکنه که اون ملاقاتی که با عیسی میکنه صلح بخش بوده، اتفاق خاصی نمیفته. Genesis 34 is about Dinah and the Shechemites. So we're not going to really cover that here. باب 34 کتاب پیدایش درباره دینه و مردمان شکیم هستش که ما قرار نیست اینجا خیلی راجبش صحبت کنیم. And I do ask that when you have time, please read through this chapter. و من ازتون میخوام که اگر زمانی فرصت پیدا کردید این باب رو بخونید. It's basically about Jacob's daughter Dinah was violated by the Shechemites. که بیشتر درباره اینه که دختر یعقوب دینه توسط مردمان شکیم مورد تعرض قرار میگیره. Especially by the king's son, but in any case, the sons, especially Simeon and Levi, they get revenge on this group of people called the Shechemites by telling them to get circumcised. And while they were in pain, while the males are in pain, Simeon and Levi go and they kill all the males. و که به طور مخصوص پسر اون پادشاه شکیم این کار رو انجام میده با دختر یعقوب و بعد پسران یعقوب میان که شمعون و کسان دیگه برادراش میان انتقام خواهرشون رو میگیرن از مردم اون شهر و در حالی که اون مردم در حال رنج کشیدن و آسیب دیدن بودن و داشتن از درد به خودشون میباریدن، این برادران میان و اونها رو میکشن همه رو. And then we see that how Jacob returns to Bethel again in chapter 35. و در باب 35 کتاب پیدایش میبینیم که چطوری یعقوب برمیگرده به همون بیت ایل دوباره. That was the exact place where he had first encountered God in Genesis 28. اینجا همون جاییه که برای اولین بار یعقوب خدا رو ملاقات کرد در پیدایش باب 28. I'll give you a 30-second break as I shift slides. که 30 ثانیه میتونید استراحت کنید تا صفحه بعدی رو باز کنم. Does everybody see this? Yes. Okay. We're going to now transition into the Joseph narrative, but it also overlaps a little bit with Jacob.
ما حالا میخوایم تو این ادامه درس به زندگی بیشتر یوسف پردازیم و یه مقدار همچنان از زندگی یعقوب. So Jacob has now returned to his homeland with his family. یعقوب الان به خونه قبلیش برگشته با همراه خانوادهش. And at the end of chapter 35, we have two people who die. در پایان باب 35 دو نفر میمیرن. One is his wife Rachel, and the other is his father Isaac. یکیشون راهیل همسر خود یعقوب و یکی دیگهش پدر یعقوب اسحاقه. And I'm amazed that Isaac was still alive because he initially gave that blessing. He wanted to give that blessing to the firstborn when his eyes were failing. He didn't know when he was going to die, and he was deceived by Jacob, and he gives that blessing. And 20 years basically have passed, and he was still living. و من تعجب میکنم که اسحاق همچنان زنده بوده تا اون زمان، چون که اون زمانی که یادتون باشه میخواست به فرزند نخستش برکت رو بده، می نوشته شده بود که چشمهاش نمیتونست ببینه و قادر نبود بفهمه، برای همین فریب خورد و برکت رو به یعقوب داد و با این حال بعد از گذشت تقریبا 20 سال همچنان اسحاق زنده بوده. So in chapter 35, verses 28 to 29, we're told that Isaac lived until he was 180 years. پس در باب 35 آیات 28 تا 29 نوشته شده که اسحاق 120 سال سن داشته. But as much as it was sad that for Jacob that his father died, it was, I think, sadder for him that one of his favored wives died. و جدا از اینکه پدر یعقوب مرده و خب به هر حال پدرش رو از دست داده، ولی همچنین اون همسر مورد علاقهش محبوب خودش رو هم از دست داده بود. So for Rachel, she had given birth to Joseph. راهیل یکی از پسراش یوسف بود. And as they were returning from Bethel, we're told that she gave birth to her second child. و وقتی که داشتم از بیت ایل میرفتن، اونجا به دومین بچه خودش هم راهیل به دنیا میاره. And with her last dying breath, she was told that she had a son. و توی آخرین نفس‌هایی که داشته میکشیده میگه که یک پسر داره. Well, her last words are naming the child, and she decided to name him Ben-Oni. و در آخرین نفس‌های خودش راهیل اسم بچه خودش رو انتخاب میکنه به نام بن-اونی. So we know in Hebrew, Ben means son or son of. در عبری بن به معنی پسر. And so Ben-Oni means trouble or sorrow or affliction. That's definitely what she was going through at that time. و اونی در زبان عبری به معنی اندوه یا مشکل یا درد یا چیزی که اون در اون لحظه راهیل داشته از سر میگذرونده. It's one of those situations where maybe someone may call it bittersweet, but a joyful time when a baby is born, but a very sad time because the mother dies. یکی از اون لحظه های خیلی تلخ و شیرینی بوده اتفاق افتاده، چون که به هر حال یک فرزندی داشته به دنیا می اومده و این خیلی شیرین بوده و لذت بخش، اما مادر بچه در اون قسمت میمیره و این یک اتفاق خیلی تلخی بود. Well, she calls him Ben-Oni, but it seems that Jacob wanted to change the name from Ben-Oni to Ben-Yamin, Benjamin. پس زمانی که مادرشون رو بن-اونی اسمش رو میگذاره، اما یعقوب اسم اون رو عوض میکنه و اسم اون رو بنیامین میگذاره. Again, Ben means son of, and Yamin means my right hand. پس همون بن به معنای پسر و یمین به معنای دست راست. He changes the name, and we know that in the Bible there are a lot of instances where there's a focus on the right hand. پس اسمش رو عوض میکنه و ما این رو میدونیم که توی کتاب مقدس خیلی جاها هستش که به این قسمت دست راست خیلی تاکید میکنه یا صحبت میکنه راجبش. In Isaiah 41 verse 10, در اشعیا باب 41 آیه 10
It says, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen and help you. I will uphold you with my righteous right hand. So God is talking about his right hand. در اشعیا باب 41 آیه 10 میگه که پس ترسان مباش زیرا من با تو هستم و هراسان مباش زیرا من خدای تو هستم. تو رو تقویت خواهم کرد و یاری خواهم داد و به دست راست عدالت خویش از تو حمایت خواهم نمود. In Isaiah 41:13, so 3 verses later, در اشعیا 41 آیه 13 سه تا آیه بعد it says, for I am the Lord your God who takes hold of your right hand. So now God is talking about our right hand. که توی قبلی خدا داشت درباره دست راست خودش صحبت میکرد و توی این آیه میگه که زیرا که من یهوه خدای تو هستم دست راست تو رو میگیرم و حالا داره راجع به دست راست ما صحبت میکنه. It's amazing that God says he will use his right hand to uphold us with our right hand. پس خیلی جالبه که خدا از دست راست خودش استفاده میکنه و دست راست ما رو هم میگیره. Also, one more example, Acts 7:55 to 56. Acts. Which verse? Chapter 7, verses 55 to 56. کتاب اعمال رسولان باب 7 آیات 55 تا 56. This is when Stephen was being stoned. جایی که استفان سنگسار میشه. It says, but Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. اما استفان پر از روح القدس به آسمان چشم دوخته جلال خدا رو دید و عیسی را که به دست راست خدا ایستاده بود. پس گفت همکنون آسمان را گشوده و پسر انسان را بر دست راست خدا ایستاده می‌بینم. So then in the biblical times, both Old Testament and New Testament, the right hand signified power and strength and authority. پس در عهد عتیق و در عهد جدید دست راست به معنای قدرت، اقتدار و قدرت و اقتدار هستش. And maybe this is why he wanted to change the name of his last child to Ben Yamin rather than keep it as son of my trouble or son of my sorrow, Ben Oni. پس اینجا یعقوب تصمیم میگیره به جای اینکه اسم پسرش پسر اندوه من باشه، بن اونی باشه، تبدیلش کنه به بنیامین که پسر دست راست من. Well, at this point, the bulk of the Jacob narrative is pretty much over, but as we go into the Joseph narrative, we see that Jacob and Joseph, their stories are interweaved together. به نظر میرسه در اینجای کتاب که داستان یعقوب، روایت یعقوب تموم شده باشه تقریبا از اینجا به بعد، اما همینطوری که ادامه پیدا میکنه به زندگی یوسف در کتاب پیدایش میبینیم که زندگی یعقوب همچنان درگیر میشه با زندگی یوسف، یعنی هنوز هستش تأثیراتش. So as much as we saw that the goal of God's redemptive plan was to talk about Isaac and not Ishmael, میدونیم که در نقشه خدا که قرار بود که اسحاق باشه نه اسماعیل. we also see that God's redemptive plan was to focus on Jacob's lineage, not Esau's. و همچنین در ادامه نقشه نجات خدا قرار بر این بود که یعقوب باشه نه عیسو. So this is what we have in terms of the two lineages now being laid out. و حالا اینجا در این قسمت ما دو تا نسل عیسو و یعقوب رو میبینیم با هم. We're told in Genesis 36:1-2, this is the account of Esau, that is Edom, where the Edomites come from. And it says Esau took 2 wives. اینجا در پیدایش باب 36 آیات 1 تا 2 میگه این است تاریخچه نسل عیسو که همان ادوم باشد. عیسو زنان خویش را از دختران کنعانیان گرفت. One chapter later, in Genesis 37:2, it says this is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17. در پیدایش یک باب جلوتر پیدایش باب 37 آیه 2 میگه این از تاریخچه نسل یعقوب یوسف که 17 سال داشت. So for the account of Esau, it continues to tell us just the lineage, the genealogy of Esau.
پس درباره عیسو فقط داره خاندان و نسل عیسو رو داره واسه ما توضیح میده. But for Jacob, we know that the focus is now going to be on Joseph. اما برای یعقوب میبینیم که تمرکز کتاب حالا روی یوسف هستش. So if you look at 36, the majority of it is a lineage in terms of which sons and who had which son and so on. And all throughout this chapter that's what's explained for Esau's lineage. پس اگر به باب 36 نگاه کنید میبینید که همش پر از اسم فرزندان و شجره‌نامه و نسل عیسو هستش و تاریخ اونا هستش و پر شده این باب از نسل عیسو. But chapter 37 is now going straight from the Jacob lineage into now Joseph, because definitely God wants us to understand this redemptive plan and how it's going to come to fruition in terms of this Abrahamic covenant. And through this lineage, we're going to see how Jesus comes. و اما در باب 37 می‌بینیم که چطور این تاریخچه یعقوب به تمرکز کتاب به یوسف میره و اینجا خدا میخواد که ما این رو متوجه بشیم و درک کنیم که اون نقشه نجات خدا چه شکلی از اون عهد ابراهیم داره همینطوری ادامه پیدا میکنه تا به عیسی مسیح برسه. So then again, let's take a bird's eye view and look at Genesis. حالا میخوایم از بالا به کتاب پیدایش نگاه کنیم به صورت کلی. And we saw Genesis 1 to 11 was the primeval period of creation. در پیدایش باب 1 تا 11 درباره تاریخ پیشین صحبت میکنه که درباره همون آفرینش و این چیزها هستش، درباره تاریخ پیشین. We saw pretty much Genesis 12 to 36 was about Abraham, Isaac, and Jacob. The book was 25 to 35, but he's also mentioned later in 46 and 49 as well. و پیدایش باب 12 تا 36 میبینیم که کلا راجع به این سه نفر هستش، ابراهیم، اسحاق و یعقوب، که یعقوب جدا از این که باب‌های 25 تا 35 بوده، در باب 46 و در باب 49 هم بهش اشاره شده. So now we're going to spend not only today but the next remaining class sessions looking at chapter 37 to 50. و ما میخوایم امروز و جلسه بعدی به قسمت پیدایش باب 37 تا 50 نگاه کنیم. And this is pretty much about Joseph, and we're going to see a lot of connections that are made between the life of Joseph and Jesus. و ما میخوایم به زندگی یوسف نگاه کنیم در ادامه که در خیلی جاها شباهت داره به زندگی خود عیسی مسیح. So then as we look at the Joseph narrative, there's a lot of unique aspects about it. از وقتی که به زندگی یوسف نگاه میکنیم خیلی جنبه‌های منحصر به فردی داره زندگیش. So 12 to 36, which are the patriarchal narratives, as we saw before, the patriarchs are pretty much Abraham, Isaac, and Jacob. زمانی که به پیدایش باب 12 تا 36 نگاه میکنیم که روایت پاتریارکی داره، یعنی پاتریارکا رو قبلا خوندیم که کیا بودن، ابراهیم، اسحاق و یعقوب. One biblical scholar put it this way about Genesis 12 to 36, that it can be read throughout this passage of Genesis 12:36. Passages can be read as individual stories, each with a satisfying dramatic anatomy of its own. که یک شخص یک محقق کتاب مقدسی این رو به این صورت واسه ما نوشته که پیدایش باب 12 تا 36 رو میتواند به عنوان داستان‌های فردی خوانده شود، هر کدام با کالبد شکافی نمایشی رضایت بخشی از خود دارند. But the Joseph narrative is different because it's one long story that can be read as a single story in its own inherent drama. اما روایت یوسف فرق میکنه و میشه به عنوان یک داستان با همون درامی که خود اون داستان داره میتونیم این رو بخونیم که خیلی هم طولانی تره نسبت به قسمت‌های قبل. So to give you an example, Genesis 22, the sacrifice of Isaac can be seen as an event all by itself. برای اینکه بهتون یه مثال بدم، باب 22 کتاب پیدایش، قربانی شدن اسحاق، این میتونه برای خودش یک داستان منحصر به فرد واسه خودش باشه. Genesis 28, the dream that Jacob had when he first encountered God and named that place Bethel, that can be seen as an event all by itself.
پیدایش باب 28 جایی که یعقوب اولین بار با خدا روبرو میشه و اونجا رو بیت ایل مینامه، اونجا به قول معروف این اتفاقی که اونجا افتاد میتونه واسه خودش یک اتفاق جداگونه باشه، یک داستان جداگونه باشه. But the Joseph narrative, it's pretty much one long narrative event. اما روایت یوسف یک روایت بلند و یک دست هستش، یکیه، درباره یک نفره. So then concerning the Joseph narrative, this is what one scholar had to say. It therefore constitutes the longest single passage in the entire book. و درباره روایت یوسف این رو میشه گفت که این آقای جان چیز گفته اونجا اسمش هستش، بنابراین این طولانی ترین متن واحد در کل کتابه. So as we go into the Joseph narrative, پس همینطوری که روایت یوسف رو ما میخونیم و جلو میریم، I love how chapter 37 verses 2 to 3 sets the foundation. خیلی دوست دارم آیات 2 و 3 پیدایش باب 37 رو که راجب پایه و اساس شروع میکنه، از پایه و اساس شروع میکنه. Can someone read that for us, verses 2 to 3? کسی میتونه پیدایش باب 37 آیات 2 و 3 رو بخونه؟ من میتونم بخونم برادر. بفرمایید. آیات 2 و 3 بود ها؟ بله. این از تاریخچه نسل یعقوب. یوسف که 17 سال داشت با برادرانش گله را شعبانی میکرد. آن جوان با پسران بلحه و پسران زلفه همسران پدرش به سر میبرد. او از کارهای بد ایشان پدر را آگاه می‌ساخت. اسرائیل یوسف را بیش از همه پسران دیگر دوست می‌داشت، زیرا پسر ایام پیری او بود و برایش پیراهنی فاخر تهیه کرد. متشکرم. I should have added verse 4 to there as well. میتونید آیه شماره 4 هم بخونید. Yes. اما چون برادران یوسف می‌دیدند پدرشان او را بیش از همه برادرانش دوست می‌دارد، از یوسف نفرت داشتند و نمی‌توانستند با او به سلامتی سخن گویند. آمین. متشکرم. So it's interesting that this is actually a build-up of what is going to happen here in this event. پس این خیلی جالبه که اینجا یک پایه و اساس و یک پایه‌ای هستش از اتفاقاتی که قراره تو این داستان بیفته. We're told that Joseph brought a bad report to his parents about his brothers. نوشته شده که یوسف اخبار بدی رو درباره گزارش‌های بدی رو درباره برادرانش پیش باباش می‌برده، پیش پدرش می‌برده. And as we saw before, Joseph is pretty much on the younger side compared to his other older brothers. و همونطوری که قبلا دیدیم یوسف نسبت به بقیه برادرانش خیلی کوچیک‌تر بوده. We don't know what kind of bad report this was. Maybe they were gambling, maybe they were fighting. We don't know. ما نمیدونیم این گزارش‌های بدی که میداده چی بوده. شاید اون برادرها داشتن با هم قمار میکردن، شرط بندی میکردن، یا اینکه داشتن با هم دیگه دعوا میکردن، جنگ میکردن. But he always wanted to do everything right, and he wanted to tell his parents about every bad thing that his brothers were doing. اما یوسف میخواست همیشه کار خوب رو انجام بده و هر کار بدی که برادراش انجام میدادن رو میخواست به پدر مادرش بگه. I'm not sure if there's a phrase in the Farsi Persian language, but in English it's called he was a goody two shoes. نمیدونم توی فارسی همچین اصطلاحی هست یا نه، ولی چیزی که حالا من بتونم بگم که واسه همین قسمت میتونیم بگیم بچه خیلی چی بگیم، خیلی بچه‌ای که همش راست میاد میگه، اخبارو میگه، کارهای درست میکنه، خیلی تعتقاری بوده شاید. But you know, verse 3 causes a problem. We see a problem here. اما در آیه 3 یک مشکلی رو ما میبینیم.
It says now Israel, so Jacob loved Joseph more than any of his other sons. پس می‌بینیم که اسرائیل یا همون یعقوب یوسف رو بیشتر از همه پسران دیگرش دوست می‌داشت. Not only because Joseph was born in his old age, but he just loved him more, much like Jacob was loved by his mother Rebecca. نه فقط به این دلیل که چون در ایام پیری یعقوب به دنیا اومده بود، بلکه همونطوری که مادر یعقوب ربکا اگه یادتون باشه یعقوب رو چقدر دوست داشت، یعقوب هم همونقدر یوسف رو دوست داشت. So I think the first problem we see here was that he loved Joseph more than his other sons. پس اولین مشکلی که اینجا بود این بود که اون یوسف رو بیشتر از بقیه برادراش یا دوست داشت، بیشتر از بقیه پسراش. Now we know that in any family, if you have children and you show more favoritism to one child over another, that's not a good thing. و ما این رو میدونیم که اگر تو یک خانواده‌ای و اگه شما فرزند داشته باشید میدونید اگر تو یک خانواده به یه بچه بیشتر از بقیه اونو دوست داشته باشین این چیز خوبی نیستش. But the second problem we see in this verse اما دومین مشکلی که در این آیه میبینیم is the last part where it says he made a richly ornamented robe for him. نوشته شده که برایش پیراهنی فاخر تهیه کرد. So Jacob didn't go buy it from another caravan. He didn't go to the store and purchase it, but rather he himself made this robe just for Joseph. یعقوب نرفت از یک کاروان یا از یک مغازه بره اون لباس رو بخره بیاد، بلکه برای خود یوسف، فقط برای یوسف رفت این پیراهن رو تهیه کرد، درست کرد خودش. So of course this angered his brothers even more. برای همین 100% این اتفاق باعث خشم بیشتر برادرها شد. A father who loved his son more than the others. پدری که یکی از بچه‌هاش رو بیشتر از بقیه دوست داره. I want to end with these last two slides. Many people believe that the robes worn in that time period خیلی از مردم خیلی ها فکر میکنن که اون لباسی که اون زمان پوشیده میشده that it was possibly an ankle-reaching tunic made with quilted colors. لباسی بوده احتمالاً که تا مچ پا بوده که با رنگ‌های لحافی ساخته میشده، این رنگ‌هایی که مختلف باشه، رنگ باشه. Which showed upper class and those who were of royalty would wear. که نشان دهنده سطح بالا بود و کسانی که وضع مالی خوبی داشتن یا کسانی که از خانواده پادشاهان بودن میتونستن اونا بپوشن. پس پارچه گران قیمتی بوده. And so wearing such clothes prevented him from any sort of strenuous labor. و این لباسی که اینو پوشیده بود یوسف باعث میشد که دیگه اون کارهای سخت رو نتونه انجام بده، دیگه نمیتونست با اون لباس بره حالا کار سخت انجام بده. So probably the older brothers did all the hard work, but he pretty much sat at home. پس احتمالاً برادرای بزرگترش همه کارهای سخت رو انجام میدادن و اون فقط توی خونه میشسته. And as we saw, it was made specifically, so Jacob's hands, specifically by Jacob for Joseph. و در آخر هم به طور خاص توسط یعقوب برای یوسف ساخته شده بود. This is the kind of situation we will see as we go into this narrative. این یک اتفاقی هستش که وقتی میخوایم روایت رو بخونیم دوچارش میشیم. And this is what we've seen and what we will see, that he gave them definitely a bad report. He gave his father a bad report about them, and that he was loved by Jacob more than the other brothers. Not to mention he had a nice robe. But later we will see that he has dreams. And in the first dream, they were binding sheaves and theirs bowed down to his. And also in his second dream, the sun, moon, and stars are bowing down to Joseph. و اینها چیزهایی هستن که ما الان راجبشون خوندیم و چیزهایی که در آینده راجبشون میخونیم جلسات بعدی، که اولش بود که به پدرش درباره برادراش گزارش‌های بد میداد، گزارش کارهای بد اونها رو میداد که نمیدونیم شاید شهربندی بوده، شاید دعوا بوده یا حالا هر چیزی. و قسمت دوم یعقوب یوسف رو بیشتر از برادراش دوست داشت و همچنین یک لباسی مخصوص اون درست کرد و بعد یوسف تا رویا میبینه. رویای اولش برادراش رو بافه های برادراش رو به صورت به هم چسبیده میبینه
که بافه های برادراش در مقابل او تعظیم میکنن، در مقابل بافه های او. و رویای دومش این بود که خورشید، ماه و ستارگان در برابر خود یوسف تعظیم میکنن. So as we go into this narrative about Joseph for next week and the weeks after, I want to ask you to read Genesis 37 to the end of Genesis. So the entire Joseph story, if you can read it twice. و من میخوام همینطور که هفته آینده و هفته های بعدش درس رو ادامه میدیم، از شما میخوام که از باب 37 کتاب پیدایش تا آخر کتاب پیدایش رو یک بار بخونید و حتی میتونید 2 بار هم این کار رو انجام بدید که واسهتون مرور بشه. And as you're reading through the life of Joseph, I want to ask you to make some notes. What connections do you see with the life of Jesus? و همینطوری که داستان زندگی یوسف رو میخونید و میرید جلو، میخوام نوت بردارید، یادداشت بردارید و بنویسید جاهایی رو که چه شباهت‌هایی بین زندگی یوسف و زندگی عیسی مسیح میبینید. So again, any parallel connections between the life of Joseph and of Jesus. پس هر شباهتی که بین زندگی عیسی مسیح و یوسف میبینید رو یادداشت کنید. We will end there today. Are there any maybe questions, maybe for a few minutes? ما اینجا درسمون تمام میشه. اگر کسی سوالی داره واسه یه چند دقیقه کوتاه میتونه بپرسه.